شما عزیز ما سه نفر میمون داریم در استودیومون و ما در مورد در موضوع مهاجرت به خطر و مقاومت با سواد زمان صحبت می‌کنیم. مهاجرت مهنتی این یکی از نمودهای مهاجرت اهالی بوده. در جهان امروزه مهاجرت مهنتی به یکی از مسائل گلوبالی تبدیل یافته است. نقشی وکالت‌های با حقوق انسان در این سمت چگونه است و شما مراجعه می‌کنند مثلا مقصد مهاجران و سوال‌ها مقامات وکالت‌های با حقوق انسان در سمت مهاجرت به خطر کارهای فهماندهی در منطقه ها می‌گذراند. تنها با شرطنامه‌های دو طرفه بین حکومتی و با آن دولت سفر می‌نمایند که در آنجا حقوق‌های آنها حفظ کرده می‌شود. تا کدام اندازه می‌تواند که در حل مشکلات جدی مهاجرت ملتی تاثیرگذار باشد و هم برای عمومی شدن همین رقم شما از کدام راه و اصول‌ها استفاده می‌برید؟ و در هر روند گذشتن از سرحد و دولتی دیگر قرار داشتن و زیر حمایه قرار دارد و همه وقت دسترسی به اطلاع دارد که بتواند که فهمد در کجا قرار دارد، چه حقوق و چه عهده‌داری‌ها دارد. گویم کارهای اطلاعاتی با یک جای با مقامات ارجاعات نقشه داریم که در دو دستری ناحیه‌ها اشتراک کرده چهارمینو تشکیل کنیم تا اینکه مهاجران معلومات داشته باشه آیدی تلفنی باوری در فرودگاه ها نقشه داریم که در فرودگاه ها در آن جایی که مردم بیشتر و در همون جایی که چپته ها میفروشند همین تلفن رو بیشتر دسترسی کنند و دونن که کدام خدمات ها ما میرسونیم برای آنها.